سلام به همراهان گرامی، وقتتون بخیر. اجرای فلاش تانک تو کار داریم. چند تا نکته طلایی میخوام در خصوص اجرای فلاش تانک تو کار خدمتتون بگم که مطمئنم هیچ جا تا حالا گفته نشد. اولین نکته‌ای که اینجا هست بسته به کارخانه سازنده فلاش تانک مشخص میکنه. یه علامت ما اینجا داریم، این علامت از روی سرامیک تموم شده چقدر باشه که این فلاش تانک ما کارخانه اعلام کرده که 1 متر باشه کافیه. حالا از این چون فلاش تانک هست از 1 متر یه مقداری بیشتر شدن طوری نیست، آب با فشار بیشتری میاد پایین‌تر. اما اون نکته طلایی، بعضی از همکاران ببینید این فلاش تانک نصب میشه به اشتباه میان هم سطح فلاش تانک رو میان اینجا کاذب میکنن، روی کاذب لیسه اجرا میکنن و روی اون لیسه ایزوگام اجرا میکنن. اشتباهی که این مدل اجرا داره این هست که اگر بعداً از اینجا از این قسمت تخلیه فلاش تانک اگر نشتی وجود داشته باشه، این نشتی چون که ایزوگام جلوتر هست این نشتی از پشت ایزوگام نفوذ میکنه طبقه پایینتر یا دیوار پشت سرش. اما روش درستش چی هست؟ روش درستی که ما اینجا اجرا کردیم. ببینید ما اون قسمت لیسه‌ای، اون قسمت ایزوگام و لیسه‌ای رو عقب‌تر از تخلیه فلاش تانک اجرا کردیم و روش ایزوگام کردیم. اگر که اینجا نشتی وجود داشته باشه این نشتی از روی ایزوگام میاد پایینتر و خارج میشه، طبقه پایینتر و دیوار پشت سرش رو خراب نمیکنه. نکته‌ای که در این مدل اجرا باید بهش دقت داشته باشین این قسمت هست. ببینید این قسمت اون عقب نشینی باید تا پایین بیاد که این لوله از اینجا وصل میشه به سنگ توالت که اگر این نکته رو شما در نظر نگیرید این اینجوری اگه اجرا بشه این میزنه بیرون. پس به این نکته شما توجه داشته باشید. این نکاتی بود که در قسمت جلوی فلاش تانک توکا باید در نظر داشتیم. یه سری نکات هست که خیلی مهمه نسبت برای پشت فلاش تانک بهتون میگم، با ما همراه باشید. اما نکته‌ای که در قسمت عقب فلاش تانک باید در نظر داشته باشه این هست که ببینید وقتی فلاش تانک عمل میکنه یه سرصدایی به وجود میاد. ممکنه برای بعضی این سرصدا ناراحت کننده باشه. برای جلوگیری از این صدا بهتر هست که یه عایق صوتی پشت فلاش تانک اجرا بشه که ما اینجا از پشم سنگ ضخامت 5 دانسیته 100 استفاده کردیم. ببینید اینجا مشخص هست. بعد از اجرای این عایق صوتی ببینید اینجا چون آشپزخونه هست و ما اجرای کابینت رو داریم، ممکنه مجری کابینت چون این سرامیک که میاد بالا مجری کابینت نمیدونه اون قسمت یا حواسش نیست، نمیدونه اون قسمت فلاش تانک هست و ممکنه یه پیچ بزنه و مخزن فلاش تانک رو سوراخ کنه و اگر که این مخزن فلاش تانک خراب بشه باید شما کل دیوار تخریب کنید تا اون مخزن رو بتونیم تعمیرش کنید. برای محافظت از اون مخزن بهتر هست که یه دونه ورق فلزی که ترجیحاً ضخامت 2 میل کافی هست به ابعاد مخزن فلاش تانک اجرا کنید. حالا این بزرگتر از مخزن فلاش تانک بودن مشکلی نیست، حداقل به ابعاد مخزن فلاش تانک باشه. به این صورت که ما اینجا اجرا کردیم و چون ما اینجا سرامیک اجرا میکنیم و سرامیک پشت کابینتی هست و ما دوغاب داریم، برای اینکه مشکلی به خاطر این چسبندگی دوغاب و این جذب آبی که این آهن این ورق ندارم جلوگیری بکنیم یه رابیس روش اجرا کردیم. شما میتونید به صورت میلگرد هم اجرا کنید و این رابیس رو با سیم ببندیم به میلگرد، یا نه اگه جا نداریم میخواین زیاد این سرامیک نیاد جلو و ضخامت دوغابتون کم باشه، به این صورت که ما اینجا اجرا کردیم رابیس اجرا کردیم با پیچ سرمته و واشر این رابیس رو ما وصل کردیم به ببینید به این فریم و این ورق. ملاحظه می‌فرمایید. این نکاتی خدمتتون گفتم اجرا کنید ان شاءالله که یه فلاش تانک بی‌عیب و نقص اجرا کنید. موفق باشید.